احیای دوباره جشن و مراسم و سنت‌های مردمی مثل نوروز، مهرگان، سده، تیرگان از جمله ابتکارات بزرگ اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دوران استقلالیت و گواهی روشنی به اصالت و رسالت تاریخی بازگشتن ملت تاجیک است. این معنی‌ها در تنتنه‌های تجلیل جشن سده که در شهر پنجکند با اشتراک دایره وسیع مردم و رعایت سنت‌های این عید باستانی برگزار شد، ifade گردید. در گلگشت رودکی شهر کشاورزان، هنرمندان، تباهان، نمایندگان تشکیلات و مؤسسه‌های شهر نمونه محصولات گوناگون کشاورزی، نهال، هنرهای مردمی، انواع طعام‌های ملی را به معرض گذاشته، صنعتکاران در هر گوشه عیدگاه به ترنم آبادی و آسودگی کشور، سنت‌های جشن قدیمی سده می‌پرداختند. در درآمدگاه عیدگاه مکانیزاتوران تکنیکای کشاورزی را که به موسم کشت و کار آماده کردند در یک صف گذاشتند.
شد اندر دل در شادی ما اهدا شد با فیض جناب یاری این جشنی نکن ماننده این روزی عجم احیا شد با فیض جناب یاری این جشنی نکن ماننده این روزی عجم احیا شد ماننده این روزی عجم احیا شد اندر دل در روی روشن کرد آواز اندر دل در روی روشن کرد آواز در ملک کهن جشنی صدا آمد باز در ملک کهن جشنی صدا آمد باز از گرمی آتش آب میگردد بر از گرمی آتش آب میگردد بر نوروز عجم سپس بیاید در تاز نوروز عجم سپس بیاید در تاز اندر دل در روی روشن کرد آواز اندر دل در روی روشن کرد آواز در ملک کهن جشنی صدا آمد باز در ملک کهن جشنی صدا آمد باز در ملک کهن جشنی صدا آمد باز از زمین نان ریزه ها را چیده میمالم به چشم نانی گرمی مهنتی را دیده میمالم به چشم چون که من هم در زمان خود درافگر بودیم خوش چین و باغبند و داستر بر بودیم چون که من هم در زمان خود درافگر بودیم خوش چین و باغبند و داستر بر بودیم گوش میکردم سرودی مریخی من کب را میشنیدم ضربه های گاوران از شب را روز و شب چون کاهایی مانده در صحرا بودم در پریشانی چوبانی به سر و به پا بودم روز و شب چون کاهایی مانده در صحرا بودم در پریشانی چوبانی به سر و به پا بودم شوشه ها در کشته ها وقتی که سرخم میکنند شادی و خرسندی خورد و کلازم میکنند از زمین نان ریزه ها را چیده میمالم به چشم دیده و بندیده و بالیده میمالم به چشم از زمین نان ریزه ها را چیده میمالم به چشم دیده و سنجیده و بالیده میمالم به چشم از زمین نان ریزه ها را چیده میمالم به چشم نانی گرمی مهنتی را دیده میمالم به چشم چون که من هم در زمانی خود درافگر بودیم خوش چین و باغبند و داستر بر بودیم چون که من در زمان خود درافگر بودیم خوش چین و باغبند و داستر بر بودیم
صدا با تشابه پیشواز معظم ملت ادب احیا گردید. این جشن صدا جشنی است که آمادگی با کشتکاری بهاری میشد. از نوروز مژده میدهد میتوگیم 100 روز ماندن شب روز نوروز با ما ممکن ما آماده هستیم کشتکار با آماده کنیم. با همین خرسندی ما امروز به همین جهت محصولات استحصال کرده جماعت مثل آوردیم به نمایش میسازیم. ما تمام نمود تخمی ها تمام نمود میوه‌جاتی که ما استحصال خود ما هست آوردیم در نمایش گذاشتیم. ما از این جشن خیلی منتدار هستیم و پیشوای معظم ملت منتداری میکنیم. بعدی بازدید از رسته‌های ایدانه و زیر صدای شادباشی حاضران و صنعتکاران افروختن آتش جشن صدا که از ویژگی‌های آن و تمثال غلبه گرمی بر سردی، روشنایی بر تاریکی، نیکی بر بدی و زشتی هاست قسمت تنتنوی چهاربینی آغاز گردید. تاکید شد که این جشن یکی از عیدهای چهارگانه قدیمی ملت تاجیک بوده. محض با شرافت سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دوران استقلالیت احیا گردید و زیاده از این سال گذشته به فهرست میراث غیرمادی بشری یونسکو شامل شد. کشاورزان در عموم همه ساکنان شهر پنجکند در دایره آمادگی به فصل کشت و کار و جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی کشور با نهالشینانی و سبزگردانی محل زیست توسعه کارهای آبادانی این جشن کهن ملی را استقبال نمودند. با افتخار جشن صدا که ریشه بر پیشه مقدس دهقانی دارد، یک گروه کشاورزان ورزیده که به دستاوردها نائل گردیدند با سپاسنامه و تحفه های عیدانه مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر قدردانی شدند. سرود و ترانه های ترنمگر زیبایی های تاجیکستان، صلح و وحدت، استقلالیت دولتی و دیگر ترانه های مرغوب که از جانب هنرمندان بخش فرهنگ شهر پنجکند پیشنهاد شد خاطر اشتراکچیان جشنواره را شاد نمود. در اساس امر رئیس شهر پنجکند مطابق ماده های 19 و 20 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات محلی حاکمیت دولتی به مناسبت عید صدا از 23 ینوری سال 2024 تحت رقم 11 امر می‌دهم برای سهم ارزنده در رشد ساحه کشاورزی و تامین امنیت آذوقه‌باری، افزون نمودن استحصال محصولات کشاورزی، استفاده تجربه پیشقدم به مناسبت عید صدا، شخصان زیرین با سپاسنامه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند سرفراز گردانیده شوند. اتابکوف عبدالرحمن، رئیس خواجگی دهقانی زیدی جماعت دهات یاری. جمعه صبربای، شالی پروری کاپراتیو تجارتی نظر جماعت دهات خرمی. همچنین بابای زفر باغپروری کاپراتیوی تجارتی سبزوری جماعت دهاتی سرز. جمعه فیروز سبزوارخوری کاپراتیوی تجارتی مهندآبادی جماعت دهاتی خلیفه حسن. حسین کارتشکا پروری کاپراتیوی تجارتی چیمترغی جماعت دهاتی رودکی. عمرف عبدالحکیم تخمی پروری ستانسی تجربوی شهر پنجکند. ناصرف عمری باقی تاک پروری کاپراتیوی تجارتی حیاتی نوی جماعت دهاتی سرز. بابوی جمشید مکانیزاتوری جماعت دهاتی خلیفه حسن. و دولت یحیی مدیر خواجگی موزه کنجاچی اکسپدیسی اکتشافی گیالوگی ماهیان.
گشت آن زمان هر کس که رخی تو دید جانا عاشق به تو گشت آن زمان مرغی دلی صد هزار عاشق در قید تو شد ز بحر دانا مرغی دلی صد هزار عاشق در قید تو شد ز بحر دانا پیری نگاهم گذشت از جان ابروی کجی تو شد کمانم خون شد دلی ما چرا نگویی حرفی زی وفا از آن دهانم خون شد دلی ما چرا نگویی حرفی زی وفا از آن دهانم از سینی جبین تو اسمم رنجیده از عاشقم همانم گشتی به جهان فسانت را با پیری ملام گشتی به جهان حسانت را با پیری ملامت نشانا هر کس که رخی دی جانا عاشق به تو گشت آن زمان
وطن یگانه ای، تو زیبی هر ترانه ای، تو ای وطن یگانه ای، تو زیبی هر ترانه ای، چو آفتابی نور فشان همیشه جاویدانه ای، چو آفتابی نور فشان همیشه جاویدانه ای. دل به تو دادم ای وطن، من با تو شادم ای وطن، همچو پرستو در فضا بال کشادم ای وطن، بال کشادم ای وطن. روم به هر مکان یا کی روم به کهکشان، چو می روم به هر مکان یا کی روم به کهکشان، مهری تو در وجود من گرچی روم من از جهان. دل به تو دادم ای وطن، با تو شادم ای وطن، همچو پرستو در فضا بال کشادم ای وطن، بال کشادم ای وطن. همه سرود من تو خون من وجود من، توی همه سرود من تو خون من وجود من، تو مکه و مدینه تو معنی سجود من. دل به تو دادم ای وطن، با تو شادم ای وطن، همچو پرستو در فضا بال کشادم ای وطن، بال کشادم ای وطن، بال کشادم ای وطن، بال کشادم ای وطن. نازیدن تو عجب تو را مزبا، خندیدن تو بلب تو را مزبا، دست با نبو حلقه و کلوش و محسی، هم جامعی به قصب تو را مزبد، دست با نبو حلقه و کلوش
شماسی هم جامعی به قصب تو را مزیبا مالت تبان سایه کند قاشاته آفتاب نزند روی سرخی زیباته آرزویم همین که هر دو ما توی شویم امشبی روم راضی کنم داداته امشبی روم راضی کنم داداته کس ندهد هر کس که تو را نمیگیرد نامرده من میمورم و تو را به هیچ کس ندهد هر کس که تو را نمیگیرد نامرده مالت تبان سایه کند قاشاته آفتاب نزند روی سرخی زیباته آرزویم همین که هر دو ما توی شویم امشبی روم راضی کنم داداته امشبی روم راضی کنم داداته ذره نداری تو زی حالم پروا میسوزی و می گدازی و می نازی یک ذره نداری تو زی حالم پروا روی مالت تبان سایه کند قاشاته آفتاب نزند روی سرخی زیباته آرزویم همین که هر دو ما توی شویم امشبی روم راضی کنم داداته امشبی روم راضی کنم داداته امشبی روم راضی کنم داداته ملوکی نامدار است زی افریدون و از جمع یادگار است باری دیگر تنتنه های جشن صدا مبارک هموطنان عزیز سلامت باشید